این گوسفند از کمترین چاروا است که امسال برای سالم به دنیا آورده است. چوپانها به سبب لاغر بودن چاروا نتوانستند از رمه نسل خوب گیرند. فربه نشدن مولو خرابن مولو طول خوب نمیگیرن این تری سولو زلال عموما همه جا در عذاب بود، علف نبود، چاروا گشت نموند، بلو پایین همه قیم بود. کمبود خس و خاشاک در صحرا نه تنها مانع نسل رمه شد، بلکه دهها سر چاروا در زمستان و بهار تلف یافتند. هم بهار دیرم هم زمستان مرش حیوان بسیار شدیم سال میشوه با شیده میشوه با شیدگی هم تری. نظرعلی از زمستان امسال نگران است. خشک آمدن تیر ماه و زمستان گذشته چاروا را قریب تمام سال به خوراک ماند. بالای سوختن نمکاب سردی امسال در چوپانها را بر وقتتر کوفت. امسال چی نیست اینم زمینه دامن یا صاف نه خیلی خاص نیست اینم جا دویده است هیچ نیست. چی میشه آن نامعلومه. علاق دابنیم مرسال چینی علاق دابنیم. تا یکمی دکابر دامیم مرسالا. امسال چند بر وقت اومد؟ امسال 20 روز پیش اومد. برای زمستان امسال اکثر چوپانها خاشاک ضروری ذخیره نکردند. نامساعدی آب و هوا امکان نداد در صحرا علف و گندم که برای چاروا خوراک ارزان است خوب شود. چوپانها میگویند احتمال پیامد خشکسالی سال گذشته و سردی امسال به نرخ چاروا تاثیر رسانده دیگ ساکنان را کم گوشت کند. با این برای نوزاد هم امید زیاد ندارند که تا سبزه بهار میرسد یا نه.